بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. سگن بعد از تعریفش، بعد از فرقایش، حالا میریم سر طریقای باز کردنش. بعد از اون میریم سر اینترفیسشان رو سلو باز اگر وقت داشتیم در ویدیوی بعدی درس‌های داخلشان کار میکنیم. برای طریقای باز کردنشان معلوم دار استارت منیو ما شما میریم در کاتگوری پی، در بخش اپ لیست در کاتگوری پی. اینجا سگن هم فوتوز داریم هم فوتوز لگسی رو داریم. اون با محض کلیک کردن رو باز میکنیم. اگر ما شما سرچ کلیک راست بکنیم در این قسمت پین تو استارت منیو، یا همچنان میتونیم برش بگیم پین تو تاسک بار. این کارش با لگسی هم میتونیم انجام بدیم. در این قسمت پیند اپس یا در قسمت اپ های استنجاق شده یا در قسمت تاسک بار برای ما شما چی میشه و اد میشه. و اگر نمیخواستیم پس برش میگیم unpin from تاسک بار. اگر خواسته باشیم با کش کردن هر دوی یکیش هر کدومش که نیاز داشتیم میتونیم در روی اسکرین یک شارتکتشون ایجاد بکنیم، یا اگر خواسته باشیم میتونیم یک شارتکت کیبورد برش بدیم. از را میشه کلیک راست کنیم نیو بریم بر ما شما بیت مپ ایمیج برش بگیم. با دبل کلیک کردن بر ما شما چی رو باز میکنه؟ فوتو ویور آواز میکنه. که باز کدام فوتو ویور آواز بکنه؟ آیا فوتو ویور ویندوز 10 آواز بکنه یا 11 آواز بکنه؟ رو میتونیم باز ما شما بعدن چی بکنیم؟ در ستینگ ایار بکنیم در بخش دیفالت اپ که زمان دبل کلیک میکنم. اگر دبل کلیک نمیکنم که هیچ، اگر دبل کلیک نمیکنم که خودم مشخص برش میگم که با کدام بازش کنم. یا از اینجا میگی اوپن مثلا با کدام بازش کنم. اگر دبل کلیک میکنم یا خالی اوپن میکنم او زمان خودش تصمیم میگیره که در کدام باز شود. اما تصمیم بر اساس چی میگیره؟ رو ما شما دو جای میتونیم تعیین بکنیم. یک خود از این قسمت میریم بخش اوپن وید، در این قسمت میریم چوز another app، در اینجا اپلیکیشنش انتخاب میکنیم، بعدا میگم always use this app to open فلان فایل. باز همیشه به اون باز میشه. اما طریقی دیگه هم داره، باز طریقه رو براتون حالا پسندتر میگم. یا میتونیم مثلا ما شما در قسمت سرچ بیایم، در اینجا مثلا نشته کنیم فوتوز نشته بکنیم یا فوتوز لگسی. خب بر دو تایش بر ما میره، هر کدومش کنه کار داشته میتونیم با محض کلیک کردن چی کنیم؟ اونا رو باز بکنیم. زمانی که ما شما رو در یک قسمت در قسمت پیند اپس اپلیکیشنز زمانی که رو سنجاق کردیم، خب میبینیم اینجا بر ما نشان میده. اندازه‌شون هم میتونیم از بعض اپلیکیشن ها رو مثلا نمیتونیم اندازه‌های مختلف تعیین کنیم. قبلا ما در بخش استارت خوانده بودیم. اینا که اصلا میبینین در بخش ریسنت لیست عکس هایی است که ما باز کردیم، ریسنت پیکچرز که دوباره کلیک کنیم بازشون میکنیم. میتونیم بعض عکس ها رو اینجا چی کنیم؟ پین بکنیم، سنجاق هم بسازیم. و در قسمت دیگه ان پین پس رو میتونیم از بین ببریم. در بخش ریسایز اندازه‌های مختلف میتونیم براش انتخاب کنیم، از لارج گرفته تا اندازهای میدیم و سمال و واید باز به این رقم نشانش میده، مثل که پرایم نشان میده. خب هر کدامش که انتخاب بکنیم و باز به دست ما شماست، میتونیم انتخاب بکنیم از بین ازا. مثلا من لارج انتخاب کردم و به حساب از لگسیش هم سمال انتخاب کردیم. در پولی ازو بعد از ریسایز ما شما یک چیز به نام مور داریم. در بخش مور چند آپشن داریم. شیر میفهمیم که مثلا میتونیم شیر بکنیم، ریت اگه بخوایم اینا رو ریت ستاره بدیم، بعد از دیگه اینترنت داشته باشیم. پین تو تاسک بار پیشتر کار کنیم، در تاسک بار برام شما رو پین میکنه. این دو آپشن دیگه داره که به نام اپ ستینگ داریم، یکی به نام ترن لایف تایلز آن. این زمانی که آن باشه بجای از اینکه اینجا آیکنش نشان بده، برای ما شما یک عکس در روی ازون نشان بده. هر آن عکسی را که باز کرده باشیم، آخرین عکسی را که باز کرده باشیم، یعنی هر وقت ما شما در استارت منیو میریم بر ما این رقم آیکن خودش اینجا کوچک نشان میده، اما عکسایی که باز کردیم او رو نشان میده. و درست نیست که آخرین عکس نشان بده. تو میتونیم چنجش هم بکنیم، مثلا میتونیم برش بگیم که بجای از این عکس مثلا یک عکس دیگه رو باز نشان بده. باز رو بعدن آپشن داره اونجا میتونیم کار کنیم. خب با دیفالت عکس قابل تغییر است. اما اگر ما شما زمانی عکس نشان میده که در اینجا ما شما رو آن کرده باشه، میگیم باز ترن آف بگیریم، باز عکس نشان نمیده، آیکنش نشان بده. این کارتون با فوتوز میکنه، این کارو با فوتوز لگسی نمیکنه. اگر آن هم بگیریم کدام عکس را اینجا نشان برامون نمیده. خب بعد از اینجا یک چیز دیگه ما شما داریم به نام اپ ستینگ. داخل اپ ستینگ که میشیم، خب این ستینگ ازی است، از دیگه باز سیستم است، خیلی فرق به هم ندارن. سگن در ستینگ ازی خواب اول خود نشان میده که پابلیشر کدام، مطلب که پابلیشر از سافتویر یا سازنده سافتویر مولدار مایکروسافت کورپوریشن هست، ورژنش هست در 2024 میگن که لیتست ورژن است. سایزش چقدر از کدام تاریخ اینستال شده. اینجا برای ما شما گفته که در بک‌گراند آی مثلا رنینگ داشته باشه، مثلا اگه یک سفر ما مینیمایز میکنیم یک چیز در بک‌گراند رنینگ داشته باشه، هر زمانی که ما رو کلوز میکنیم میتونیم آن نگاه کنیم. باتری یوزج بر ما نشان میده که مثلا کدام اپلیکیشن کدام از چقدر باتری مصرف میکنه، از همین باتری ما شما کدام اپلیکیشن چقدر یوزج داره. وقتی کلیک میکنیم برای ما شما اینجا مکمل اپلیکیشن هایی که باتری یوز میکنن نشان میده. در مثلا اگه مقایسه ببینیم که این فوتوز لگسی زیاد باتری رو مصرف میکنه یا فوتوز، می‌بینید که فوتوز بسیار کم باتری مصرف میکنه. از لحاظ اوریج 4% باتری مصرف میکنه، در حالی که فوتوز لگسی
یعنی 14% باتری مصرف میکنه. ببین یکی از دلایلی که مثلا مایکروسافت این پیشنهاد میکنه نسبت به همین هم از بسیار دلایل زیاد است، چون اینا آپدیت هست. اپلیکیشن های اپدیت معمولا چی میباشه؟ معمولا باتری کم مصرف میکنه، فاست کار میکنه، اسمارت میباشه. اما مردم چون دلیلی که از استفاده میکنه، گفتم دلایل امی است که بلد شدیم بسیار بهش، سالها کار کردیم، از خاطر او رو مردم دانلود میکنه و او رو باز به مرور زمان از بین میبرن. پس کدام اپلیکیشن چقدر باتری مصرف میکنه او رو میتونیم از این ستینگ معلومات بگیریم. پیشتر ما شما اونجا براتون گفتم که ما شما تعیین میکنیم با دبل کلیک کدام اپلیکیشن بای دیفالت در اونجا کدام عکس در کدام از این اپلیکیشن ها باشه، مثلا در ویندوز 10 باشه یا در ویندوز 11. و پیشتر از اونجا که کار کردیم از اونجا میشه، این از اینجا میتونیم کار بکنیم. set default app. اینجا از ما پرسان میکنه که دیفالت برای حساب چی؟ برای حساب ایمیل، برای حساب نقشه، برای حساب موزیک، ویدیو، عکس چی؟ ما میگیم برای حساب عکس میخوایم تعیین بکنیم. کلیک میکنیم، بعد یک لیست برامون باز میشه، ما از لیست انتخاب میکنیم. خودش میگه recommended for Windows 10 فوتوز باید انتخاب بکنین. مطلب برای شما پیشنهاد میکنه مایکروسافت که این انتخاب بکنین بهتر است. چرا؟ خب یک چیز اپدیت است، یک چیزی است که به در ویندوز فعلا قابل دسترس است، اما یک چیزی است که کهنه است، فقط به خاطر از آورده که یک نفر چون بهش بلد هست اون به او وصل کرده. اما بازم به دست خود ماست، یعنی ضروري نیست که ما حتما اینو بگیریم، میتونیم اینو انتخاب کنیم. برای دبل کلیک کردن دی واس شوه یا فقط بخید برنامه دیگه واس شوه. اگر پینت انتخاب کنیم پینت واس میشه بعد از این. اما با دیفالت چون مایکروسافت ریکامند میکنه با دیفالت امور انتخاب میکنیم. اما کدام مشکل نداره اگر کدامش ما گرفتیم. اما از اینجا میتونیم کار انتخاب بکنیم از طریقی که پیشتر براتون گفتم اوپن ویت میرین از رو تعیین میکنین. اگر مثلا بعضی وقت اپلیکیشن جام مونده باشه کار نمیکنه، ما براتون قبلا گفته بودیم که در بخش تاسک منیجر میرین ترمینیت میکنین، اگر اپلیکیشن تاسک اند میکنه از اینجا کارا میتونن انجام بدین، میتونن تاسکش اند بکنین. کدام مشکل داشته باشه میتونین سر دکمه ریپیر کلیک بکنین، یگانه چک میکنه از طریق اینترنت میبینه که چی پرابلم وجود داره و رو اصلاح میکنه. و میتونین ریست بکنین، اگه بخواید ستینگاش هر تغییرات آورده باشین ریست بکنین، پس دوباره در حالت عادی میه. دکمه انستال از مایکروسافت غیر فعال مونده. شما بعض اپلیکیشن هایی که مربوط به سیستم یوتیلیتی میشه یا اپلیکیشن هایی هستن که مثلا مربوط به خود ویندوز میشن، بای دیفالت پری اینستال اپس هستن، بعضی شما نمیتونید انستال کنیم. مثلا در موبایل اگر مثلا شما بیاین نمیتونید بگین مثلا من ستینگ میخوایم انستال کنم، اما میتونید فیسبوک انستال کنید. ترد پارتی اپلیکیشن ها رو میتونیم. پس چون فوتوز به یک بخش ترد پارتی اپلیکیشن نیست، شما اینو نمیتونید انستال کنین. اما اگر فوتوز لگسی رو بخواید میتونین بازو کار بکنین، به خاطر که یک چیزی که بعد از این شما انستال میکنین به خاطر نیاز و ضرورتتون، اما این یک چیزی که باید باشه از خاطر انستال نمیتونین کنه. خب اگر سر فوتوز لگسی باز کلیک راست کنیم، دو میگه پاس ریسنت فایلز ببینه انستال اتومات نشان میده، دویت نشان نمیداد. آپشن خب ریسایز و دیگه کار کردیم، آپشن مور از امیر رقم است تعلیش گفتیم کار نمیده. د ستینگ از که من ستینگ از امور رقم است یک دو سه چیز بسیار کم داره متفاوت. یکی خویی که در بخش پرمیشن از ما پرسان میکنه که زمان این اپلیکیشن چون ترد پارتی اپلیکیشن است از کدام چیزا شما براش اجازه تعیین میکنین که از کامره شما استفاده بتونه نتونه، از مایک شما استفاده بتونه نتونه، کانتکت تونه بتونه چک بکنه نکنه. فولدر یک فیلم براش آن مونی، فولدر که ما پیکچر داریم، مای ویدیوز یا مثلا بک‌گراند اپس، مثلا این فولدر رو بتونه برای چک بکنه، اما دیگه کامera یا رو براش اجازه ندادیم که من وقت داخل زوم باشم بدون از اجازه مثلا اگر یک نفر ما رو نباید ببینه یا از صدایم استفاده بکنه یا بشنوه مثلا، باز میتونین که این سه چیزا براش آف بانن. چون فوتوز اپ فیچر و آپشن رو نشان نمیده، چون این ترد پارتی اپلیکیشن فعلا دیگه گفتم میشه، به خاطر اینو ما براش آف مونده. موضوع باتری یوزج هم موضوع پیشتر است، از دیفالت هم موضوع پیشتر است، ترمینیت ریست و آپشن انستالش اینجا فعال است، چون این ترد پارتی اپلیکیشن است، اینو میتونیم دوباره پس انستال بکنیم. خب بعد از این موضوع ما شما چی رو کار میکنیم؟ اینترفیس از برنامه رو هم براتون میگم، بعد از باز دیگه در ویدیوات بعدی درسای عملیش کار میکنیم. اینترفیس هم شکل ظاهر برنامه است که دو برنامه‌ای که نوتپد و ورپد پینت کار کردیم از این رقم است. اول میگم از فوتوز براتون میگم، بعد از باز میرم از فوتوز لگسی رو میگم، باز بعدا درسای عملیش از یک شخص خواندیم یا دو تایش. سعی کنید ما شما زمانی که فوتوز آواز میکنیم که در این مود فوتو ارگانایزر و ادیتور مود که میایم، در اینجا این قسمت بالا رو ما شما به نام تایتل بار برش میگیم، اینی رو به نام اپلیکیشن تایتل یا به نام اپلیکیشن لوگو برش میگه. کلیک راست میکنیم میره سیستم منیو میگن، آلت اسپیس سی رو فعال میسازه، دیگه آپشنش کلش قبلا براتون گفته بودم. در تایتل بار چیزای دیگه هم داریم، مثل سرچ باکس داریم، اینپورت بٹن ستینگ داریم و کنترل باکس داریم. کنترل باکس هم دکمه‌اش چیزایی که بود کپشن بٹن و کنترل باکس قبلا براتون گفته بودم. اینی قسمت به نام نیویگیشن پن برش میگن. نیویگیشن پن هم میتونیم از اینجا رو کلاپس اکسپند کنیم، هم میتونیم از اینجا تعیین بکنیم که اندازش چقدر باید باشه.
به حساب ویندوز 11 به این شیپ دیپ است، در ویندوز دیگه با این شیپ اصلا باز نمیشه. سرایگان چیز کرسرتان میبینید صفحه کوچک به نام اسکرین تپ یاد میکنن دیگه. خب از این مقدار بود. مود دیگه از این مود ویور ازی که هست، در مود ویور ازی زمانی که ما شما یک دبل کلیک میکنیم مود ویور ازی رو بر ما نشان میده که دوام میرقم است. اینی قسمت به نام تایتل بار میگه که در تایتل بار اینی قسمت به نام ایمیج تایتل میگه عنوان عکس. عنوان خود پروگرام دیگه نشان نمیده فوتوز، فقط اینی نام عکس است. .jpg اختصارش است. قبلا گفتیم که jpg چی معنی، مطلب هر عکس رو که ما نکست کلیک کرده برو میبینید اینا عنوان تغییر کرده میره. اگر نام عکس احمد محمود باشه خب نام عکس میاد. پس در کلی تایتل بار هست و در این قسمت ما شما ادیتورز داریم. اینا رو ادیتورز میگن. دکمه‌هایی است که به حساب ادیتینگ استفاده میشه. با کنترل باکس داریم. اینجا کلیک راست که میکنیم میره به نام کانتکست منیو برش میگه. اینجا کرسر خودت میبینیم یک صفحه کوچک می به نام اسکرین تپ یاد میشه. اینا رو به نام کنترل باتنز میگن. نکست پریویس که ما شما داریم. و در پایین هم تول بار داریم به نام استاتس بار. اگر ما مثلا در چیز بریم فوتوز لگسی رو باز بکنیم، نما اینترفیس از رو براتون بگیم. دو باز چیز زیاد نداریم و میره رقم است. در این کس اینترفیس از این میره رقم است. قسمت بالای زیر تایتل بار برش میگه یا کپشن بار که در اینجا ما شما اپلیکیشن تایتل داریم. در اینجا ما شما کنترل باکس و کپشن باتنز داریم. اینا رو به نام تب بار برش میگه. یک دونش تب یا سربرگ میگه. کلش تب بار نوار سربرگ ها برش میگن که تب های مختلف داریم. اینی قسمت دیگه که ما شما داریم یک بخش تبلیغات ازی هست. اگر میتونید هاید شو باز بکنین که هیچ از اون بخش تبلیغاتیش نشان نده، اما اگر آف کنین نشان میده آن آف. همیشه آخرین تبلیغات اینترنت که وصل باشه اینجا تبلیغات ها معمولا تغییر هم کردن میره. مایکروسافت ایوان پیشنهاد دیگه لانچ رو براتون میکنه. اگر نمیخواستین میتونین آف کنین که این پیشنهاد نکنه. ما شما نظر به وظیفه از قبلا براتون گفته بودیم که میتونید کل دیتاتون هم به شکل از کل یکی از وظایف شمی است که چی کنین داخل کلاود این اپلود بکنیم و وظایف دیگه هم بازی انجام میده. خب دیگه اینجا گفتیم این کرسک اینجا میمونیم اسکرین تپ باز میشه. اگر بخوایم که مود دیگه از رو باز کنیم، مود ویور از رو باز کنیم، کلیک راست میکنیم مود ویور از رو باز میکنیم. یا بسیار کم تغییرات داره، فقط این دکمه‌های پایین بالا آورده استاتس بارش گم کرده. یا میره رقم است. اینجا تایتل بار برش میگن. داخل تایتل بار ایمیج تایتل داریم، ادیتورز داریم یا مربوط ادیتورز میشه کنترل باکس ما شما داریم و استاتس بار از پایین کامل از بین برده. اینم کنترل باتنز است و یا کانتکست منیو و سایگان چیز کرسر خود میمونیم و اسکرین تپ گفته میشه. خوبی بود برنامه فوتو ویور یا نمایشگر عکس که همون روز تعریفش کار کردیم. هم فرقای بینشون کار کردیم. تو اپدیت میشه، طریقای باز کردن و اینترفیسشون کار کردیم. دیگه روز بخیر. داخلش ما شما درساشون کار میکنیم. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه، برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.